خب به نام خدا بوتاکس رو یه توضیح بدیم طوریشو. خب خب برای بوتاکس واسه اینکه خوب نتیجه بگیریم باید عضلات رو بشناسیم. خب چون چیکار میکنه؟ از چه طریق عمل میکنه؟ از طریق فلج عضلات. آره. خب عضلات صورت بر اساس میمیکی که میده، تغییر چهره میده، میایم به چند دسته تقسیم کنیم. بر اساس اینکه ابرو چه تأثیری روی ابرو داره اول تقسیم کنیم. عضلات پایین آورنده ابرو، عضلات بالا آورنده. عضلات بالا آورنده ابرو بالا بندازیم ابروهاتون رو. ببین تنها عضله‌ای که ابرو رو بالا میذاره، بالا میبره، این عضله هستش که تو پیشونی عضلات فرونتالیس، اسمش فرونتالیسه، کامل اینجا رو میکشه بالا. خب بیشترین ظرافت و نکات تزریق بوتاکس توی همین فرونتالیس. چرا؟ چون تنها عضله‌ای که بالا میکشه. اگر این زیاد فلج بشه یا پایینش فلج بشه، حالت افتادگی میده که خیلی شایع اکثر خانم‌هایی که تزریق میکنن دیده باشه اینجا میاد پایین، اینجا بالا. تیپیک از 1 کیلومتری داد میزنیم بوتاکس زده. همشون هم میخوان طبیعی باشه ولی خب نمیشه. نکتهش هم تزریق فرونتالیس. چون فرونتالیس تنها عضله‌ای که میکشه بالا و خیلی هم ضعیف. وقتی این فلج بشه یا زیاد فلج بشه یا هر چی، تمام عضلات دیگه صورت این قسمت میکشن پایین. یعنی چی میشن؟ اخم بکنین. عضلات خط اخم که حالا دو سه تا عضله از کولوگیتور و پروسلوس و اینا همه میکشن پایین و وسط. دوباره این چشمی چی؟ وسط دیجل ژل زد. اشکال نداره. بعد عضله اوربیکولاس اوکولی دور ششه حلقوی دوباره این وسطش میکشه پایین. انتهای این ورش اینجا رو میکشه پایین. یعنی تمام عضلات دارن میکشن پایین، تنها این عضله میکشه بالا. خب پس خیلی باید به این نکته دقت بکنیم. این عضله میاد تا این مقدار توی روش مو هم میاد. خب یه نکته دیگه اینه که پایین در واقع پایین عضله باعث خطای پیشونی میشه. فلجش خطای پیشونی رو میبره. بالاتر که میدیم یه مقدار باعث میشه که ابروها لیفت بشه، یعنی تاثیر برعکس داره. خب این یه دونه نکات بوتاکس. خب پس شد بالا برنده ابرو میشه فرونتالیس. خب این یه قسمت، یعنی بوتاکس رو میگیم بر اساس اینکه تقسیم بندیم. شما میگی مثلا اینقدر واحد توی فرونتالیس میزنم، توی ذهنت هم باید عادت بکنی که این رو تفکیک کنی. حالا جای دیگه که آموزش میدن میاد میگن مثلا نمیدونم این وسط یه دونه بزن، بعد اینجا یه سم بالاتر یه دونه. یعنی اصلا مفهومی نمیگن، این طرف بفهمه داره چیکار میکنه. شما وقتی اینجا رو فرونتالیس رو تزریق میکنی، با این تزریقی که اینجا میکنی، یعنی دو نقطه کاملا دو اتفاق متضاد میفته. آره، دو اتفاق متضاد میفته. اینا اگه متوجه نشی، نکتهش آدم با آدم فرق میکنه. یکی میاد پیشونیش اینقدر، خانم‌ها پیشونیش خیلی کوتاه بعضیش، مثلا پیشونی نداره یا عضله رو نداره. اون تکنیک رو برای همه بزنی داستان میشه دیگه. نصفشون زیادی نتیجه میده، نصفشون کم نتیجه میده، نصفشون پلکشون میفته. اینا در همه اصلا خیلی رو نباید فرونتالیس رو تزریق کنیم. یعنی اصلا بعضی جاها تو بعضی نباید تزریق بکنیم. حالا جای دیگه که ببینید احتمالاً فیلماشو ببینیم، اینجا خط کشی میکنن، اینجوری خط کشی میکنن، میگن مثلا اینجا 2 سانتی بالاتر اینجوری یه خط اینجوری میکشن. حالا اینو میبینید. خب ولی با این حالتی که ما میگیم کامل دیگه خودتون استاد میشه. قشنگ با معاینه هر مریض رو قشنگ مسلط می‌کنید که مریض چی نیاز داره. خب نیاز واقعیش، نه اینکه همه رو همینجوری دیگه بزنید. یکی میگه ابرو میخواد بره بالا، یکی میگه نه نره بالا. خب همه اینا تجربهشون فرق میکنه که دیگه خودتون قشنگ تصمیم میگیرین و راحت تجربه میکنین. خب عضلات دیگه چیکار میکنه؟ عضلات دیگه ناحیه گلابلدا یا خط اخمی که میکشه پایین، اخم که میکنن اینجا میکشه وسط، این عضله هم میاره پایین. یعنی کامل اینجا